در یک سوم دفاعی رئال یه بار دیگه این بار ضربه بهتر بود. یه پاس خوب برای ابراهیم دیاز ارسال میکنه، فرصت هست برای جود بیلینگام درون محوطه جریمه. وینیسیوس قشنگ تموم میکنه تا رئال در 15مین دقیقه یکیش جلو بیفته. وینیسیوس جونیور 16 گلش رو انجام دادن رئالی ها. استارت زده کیلیان امباپه، چه گام های قشنگی رو میبینیم از کیلیان امباپه. اینجا دخالت کردن، فکر کنم کیک سالاس بود که چه تکلی بست. این پاس خوب از سانچز، فرصت برای آکور آدامز. دین هویسن نذاش که ضربه نهایی زده بشه. ابراهیم دیاز، کارواخال درون محوطه جریمه، فضا برای ارسال، موقعیت خوب اونجا رد کرد لوپز. وینیسیوس امباپه، این نفوذ رو با هم ببینیم. وینیسیوس جونیور فضای خوبی داره، کم تعدادم نیستن رئالی ها. این پاس برای فرانکو مستانتانو، این ضربه و تیر دروازه. اولین توپی که دش کرد. ارسال کورنر بلند، موقعیت هست، این ضربه از کیک سالاس. یه واکنش زیبا از کورتوا.